نقاشی برا من یه درمان بوده. نقاشی برای من یک امکان بیان بوده. نقاشی اگر به من آرامش داده برای این که اون خلقیه که توش داره. ببینید اینا چیزای کمی نیستا. ما یه جایی مجرایی رو میخوایم که خودمون رو بیان کنیم، بودن خودمون رو بگیم ما هستیم، یه علامتی بکشیم. به اضافه این که شما توی نقاشی با یه چیزی همراهی که خلقه، یعنی بعد اثر خودتو مثل یه مادر میبینی بچت داره جلوت قدم میزنه و این اتفاق کمی نیست تو نقاشی. به اضافه این که نقاشی تماشای جهان رو به من یاد داد. رفتم روستامون، چوپان دهمون منو بغل کرد، با لهجه ترکی به من گفت آقای زاشری من به شما خیلی افتخار میکنم. بعد پرسید راستی شما کارت چیه؟ بعد بهش گفتم من نقاشم. بعد برام توضیح خواست. گفتم من چجوری میتونم نقاشی رو بهش توضیح بدم؟ گفتم ببین من این 20 سال رو رفتم چشامو معالجه کنم و درست کنم و برگردم. گفتم من تو این سالا فقط این بود که اینو تمیزش کنم. گفتم الان جهان به خاطر این چشم هاست که شگفت انگیزه. یه قطره آب، یه طبیعت، یه برگ، یه گل، همه چیز شفافتر، گاهی عمیق‌تر دیده میشه. یعنی من احساس میکنم که هر کس از رحم مادر تا رحم قبر یه مسیری رو طی میکنه. هر کس یه چیزی رو ور میداره. یکی یه کلنگ ور میداره، یکی قدرت رو بر میداره، یکی زیبایی رو بر میداره، یکی مثلا شهرت رو بر میداره. هر کس من از باید انتخاب کنه. بعضی هم انتخاب نمی کنن، یه کلنگ یکی دیگه رو دوشش میده. ولی من نقاشی رو انتخاب کردم. من احساس کردم از این نقطه آ به نقطه بی نقاشی رو میخوام انتخاب کنم و هیچ موقع هم زمین نذاشتم چون دوستش دارم. من کلمه عشق رو یه جور دیگه ترجمه کردم. اسمش گذاشتم دوچار شدن. ببین بعضیا عاشقی میکنن، یعنی فاعلن، انتخاب میکنن میره یک چیزی رو و عاشق اون میشه. اما من نمیدونم عاشقی میکنم یا نه. من دوچارم، یعنی یه چیز دیگه یه جایی منو جذبم کرده، یه طناب انداخته گردن من داره میبره. کودکم همینجوره. کودکم نمیدونه چرا نقاشی میکنه، ولی اگه مداد بدی شدیداً دوست داره یه جور خط خطی کنه، تأثیر بذاره. حالا تنوعاتی برای خودش داره. منم میخوام بهتون بگم یه بخشی از نقاشی اتفاقاً به لحاظ فضای خردمندانه یا تعقلی قابل تفسیره، قابل بیانه. اما خیلی از بخشای نقاشی برای منم قابل بیان نیست و اتفاقاً به اون وجه از وجودم احترام قائلم. ایده رو من پیدا میکنم، یه جایی من مدیریت میکنم، نقاشی میکنم، کمپوزیسیون رو گاهی من، استراکچر کار رو من میسنجم. اما وسطای کار یاد گرفتم که یه جایی به فضای شهودی، به تمام احساسات پنهان، به اون جهان پنهان که بهش واقف نیستم، نقاشیمو میسپارم دست اون میبره. و اتفاقا نخواستم بگم که میخوام توضیح عقلانی بدم. بخشی من دوچار نقاشیم و بخشی اون داره رو من کار میکنه، اون داره منو مدیریت میکنه. گاهی هم من دارم رو اون. یعنی یه بدبستون، یه تعامل بین خرد، آموزه های من، تجربیات من از نقاشی، بین اون فضای پنهانی که گاهی از ناخودآگاه، گاهی از دغدغه ها و ایده ها و کودکی و اینا میاد و خودش دخالت میده میاد. بین جهان مشهود و غیر مشهود این اتفاق داره میفته. در تعامل گفتگو جهان پنهان و ظاهر این هستی با هم در حال دیالوگن. جالبه برام این جمله دیوید هاکنی، خیلی برام آموزنده است. میگه شاید از رنج هنر است که ما در آن میاساییم. یعنی گاهی
من در دل رنج دارم این شادمانی را پیدا میکنم. یعنی این کوه دارم میرم، زانوام درد گرفته ولی متعهدم که به قله برسم. این کوله را با هرمان، با مشکلات زیادی بالا میبرم، ولی اتفاقا از این که این رنج رو میکشم و منو به جایی از قله میبره، منو شادمان میکنه. مثل اولین گریه های یک کودکیه که وارد زندگی میشه در حالی که مادر رنج کشیده تا اون به دنیا میاد. من خیلی جا احساس کردم این شادمانیه در پس یه رنج بزرگ عمیق وجود داره زندگی میکنه کنار همن. این معنیش نیستش که همیشه شادمانم. گاهی عمیقاً غمگینم، گاهی عمیقاً تو خودم فرو میرم. جنس اصلی من اون آدم غمگینه است، اما کمتر بهش فرصت میدم. شاید تو نقاشی ها بهش فرصت میدم، اما دو قسمتش کردم. حتی تو خانوادم هم این کارو کردم. یعنی من تو خانواده تلاش نمی کنم نقاش باشم، احساساتم رو زیاد به کار بگیرم، اونو میذارم. دورویی نیست، ولی من احساس میکنم که حتی ماشینی که شما استفاده میکنید زیر پاتون یه گازه و یه ترمزه، دو تا امر متضاده. بعد با دیالوگ برو نروی این ترمز و گاز شما یه سفر سالم میرید. منم این عقلانیت و عواطفی که داری اینجوری با هم تعامل ایجاد میکنن که تعادل بدن به زندگی من. برای همین اوایل احساس کنم باید این احساسات تو خانواده هم باشه نسبت به یک آسیب، اذیت شدنی، ولی اونجا تعقل و خرد وسیله کارمه. اما تو فضای نقاشی از این بابت برام جذابه که اونجا دیگه خودمم، خود محزونمم، خود درگیرمم، خود اون آدم عاطفیم. این اجازه خود بودن رو به من میده. یاد گرفتم که ببینم کجاها چی میخواد، همه جا یه جور نیستم. نقاشی داره برای من معنی زدایی میکنه و معنی آفرینی میکنه. نقاشی داره معانی رو از زندگی من میگیره، معانی جدید رو بهش میده. حتی از چیزایی که بهش تعلق دارم، دیدگاهی که بهش تعلق دارم، نگاه منو تغییر میده. دوباره همون جایی که هستم باید فکر کنم باید چسبنده نباشم، دوباره همون ادامه بدم، یه مفهوم جدید رو برای من ایجاد خواهد کرد. دوره جوانی خیلی به تلاش بیشتر و مبارزه اعتقاد داشتم. یعنی فکر میکردم که با سفتی من، با جنگاوری من بناس مسائل حل بشه. ولی هرچه بزرگتر شدم فهمیدم که این آب رودخونه با جنگاوری به سمت دریا نمیره، با نرمی داره میره و تمام مسیر پر از سنگه، ولی انقدر نرمه بدون اینکه اون سنگا بهش آسیب میزنه. ولی در نهایت شعار مدینه فاضله یا اون رویا دریاست و در نهایت هم میره. این اتفاق بود که برای من افتاد. صیقلم داد و نرمترم کرد و پذیرشم برد بالا و منو تبدیل به یک دستگاه بازیافتی کرد که اگه قبلا مثلا یه رنج رو مینداختی توش، باز از این ور رنج میومد بیرون. اما این دستگاه بازیافت امکانی پیدا کرد که تغییر بده. یعنی اگر یه جایی که اتفاقا اسمش هرمانه ولی از اون ور میاد، اتفاقا از انرژی اون بگیره برای کارش. من یاد گرفتم که یه مسافر خوب باشم و بدونم که من ایستگاه اول قطار سوار نشدم. قبل از من سالیان سال آدمای دیگه سوار شدن، پیاده شدن. یه ایستگاه ما بین این سفر من سوار شدم، یه فرصتی داره که تو این قطار تماشا کنم از پنجره، زندگی کنم، اصلا نپرسم قطارم عوض کنم، کاش قطار دیگه بود، بابا همینه. حالا این قطار قراضه است، خوبه، بده، نمیدونم لیوانش کجه، این قطار سهم توه. یه ایستگاهی اومد من پرتاب کردن توش. خوب تماشا کن این آدما رو، باشون زندگی کن، چون یکی از ایستگاه در باز میشه
تو میری بیرون، من سفر کردن مثل یه مسافر دیدن این زندگی رو یادم داد و فقط بهم گفت که زندگی فقط یه فرصت بسیار کوتاه به میزان افتادن فاصله یه برگ از درخت و برای همینه که عاشقانه دوستش دارم و میخوام بنوشمش.